ماشین سلطنتی انگلیس، رویز رویس. ولی در لباس سلطان تیونینگ ایرانی، کوروش منصوری. میدونی به نظر من حتی اجازه نداریم بگیم کوروش یه تیونره. کوروش تک‌ترین ماشینای دنیا رو میسازه با یه استایلی که تو این همه سال هیچ کس دیگه نتونسته رو دستش بزنه. دنبال یه اسم بودیم برای کوروش منصوری ولی پیدا نکردیم. مثلا ما بگیم تیونر، خب فقط تیونر نیست. کمه. کاستمایز اوکی، کاستوم میکنه ولی اونم کمه. اصلا ماشین نمیدونم، بعد بگیم ماشین ساز. ببین منصوری واسه یه چیزی تو دنیا معروفه. واسه خفن ترین و جلف ترین تقویت‌های رو ماشین که میتونی انجام بدی. دقیقاً. یعنی دیگه بالاترین کاری که میتونی با یه ماشین بکنی، حتی با رولز رویس که دیگه گرونترین ماشینه، ببریش پیش منصوری و منصوری یه وان آف به تحویل میده. این ماشینا رو که اگر الان دقت کرده باشی، دوتاشون بیسشون رولز رویس ریثه. میبینید چقدر با هم فرق میکنه دیزاین ماشین، چون که هر کدوم ماشین به سلیقه مشتری کاستماایز شده. اوکی، یعنی دو تا مشتری مختلف میره دو تا از ماشینای سلطنتی انگلیسی رو میخره، بعد میبره پیش منصوری. امید، دو تا رویز رویس، یکیشون مشکی یکیشون سفید. ببین همین الان بیا بریم سمت اون ماشین وایسیم که سلیقه‌مونه و من میام اینور. من بعد برم نه من بعد وسط وایسم، چون که من دوتاشون رو دوست دارم. ببین دوتاشون انقدر خاص و تک هستن که نمیشه گفت یکی از اون یکی قشنگ‌تره. همیشه میگن هر گل یه بویی داره. خب این ماشینا هم درست همینه. ببین بیس دوتا ماشینا رولز رویس ریت بلک بچ هستش. خب 12 سیلندر 600 اسب بخور. نگاه کن چقدر جالبه. بیس این ماشین یه ماشین مشکی بوده، بیس این ماشین یه ماشین سفید بوده. و ببین الان چقدر این دوتا ماشینا فرق میکنن. یعنی چقدر تو تیونینگ منصوری که بکنی، منصوری یه ماشینی بهت تحویل میده که تک تو دنیا، که هیچ کس مثل تو نداره. دقیقاً همینه. ببین امید، من هر دو تا ماشین رو دوست دارم ولی کربن اینو دوست دارم. حالا حدس بزن کدوم کربن فایبر گرونتره، این یا این؟ سوال. این کربن فایبر جدیده، نمیدونم کربن جدید، ولی خب اینم زیاد ازش هست. من میذارم این گرونتره. دقیقاً. ببین این کربن فایبریه که ما همه دیزاینش رو میشناسیم. خب این اصل کربن فایبر این شکلیه. به این دیزاین که گرونتره میگن فورجد کربن. فورج کربن. پرنس چارلز ماشینو ببره پیش منصوری بگه لطفاً تیونینگش مثلا بکنی. پرنس چارلز زنگ میزنه به من میگه مهران اسم اون کربن چی بود؟ من میگم فرونت کربن. همون دقیقاً. خب بیا ادامه بدیم. خب چیزی که جالبه این فورج کاربنه، این کاربن استاندارده. ولی ببین تمام دیتیل‌ها دیگه فورج کاربن میشه اگه بخوای فورج کاربن باشه. میبینی اینجاش فرق میکنه. من این الان دیدم. اینجاشو میبینی؟ این ماشین سفید فورج کاربن داره و اکسنت‌های ماشین نارنجی ان. حتی اینجا رو ببین. این برم نارنجیه. ببین از چپ که نگاه می‌کنی کلا نارنجیه، خیلی خوشگله. حالا از این ور نگاه کن. حالا ولی برعکس این ور رو که نگاه کنی، این ماشین خب بیسش مشکیه، دیزاین کاربنش استاندارده، ولی دیتیلاش بلو تیفانیه. بلو تیفانی بهش میگن؟ آره بابا ما با کلاسیم. تیفانی. یه وقت تو گوشم بلو تیفانی. بلو تیفانی. آره این نباید بگی آبی. فرونج کربن. نه مثلا نگاه کن، رنگ که می‌خوای بگی خیلی می‌خوای چوسی بیای. خب نباید بگی نارنجی. میگم اورنج. نه بابا اورنج دیگه. خب باشه بگو. به این باید بگی ارمس. مثل اون برنده. به اینم نباید بگی آبی، باید بگی تیفانی. تیفانی چه برنده اونم؟ واقعا برنده؟ ببین تیفانی اصلا واسه گرونترین جولری دنیا معروفه. جولری چیه؟ گوشم بگو دیزاینش. آره چی میگن؟ جواهرات. آره بابا. ببین چقدر تا دیتیل آخرش رو این ماشین کار شده. حتی نگاه کن لوگو رولز رویس رو تقویت میکنن. این تا کوچیکترین دیتیل های ماشین میرن. تو مثلا این مجسمه رو میتونی مشکیشو بخوای، میتونی طلاییشو بخوای، حتی میتونی شیشه ایشو بخوای که توش نور داشته باشه. هر چی دلت بخواد ممکنه. این تا هر چقدر این کارا رو منصوری انجام میده. دقیقاً. با این همه دقت، با این همه ریزبینی، با این همه جزئیات. خب دیگه تیم خیلی بزرگ داره، کارخونه داره، بعد سراسر دنیا نمایندگی دارن. خب این تیمشون خیلی خفنه، تیمشون خیلی بزرگه. کجا با منصوری خیلی حال کردم آشنا شدم. What do you think about electric cars?
واسه ما ایرانی‌ها میدونی چقدر ما افتخاره اسم یه ایرانیو روی برند گنده ببینی. خب کلا من یه آدمی هستم که من با موفقیت همه ایرانی‌ها تو دنیا حال میکنم. چه مثلا منصوری تو ماشین باشه یا یهو مثلا تو فشن مثلا امیری ببینی. این واسه من همیشه افتخاره، چون که چی بهتر از این که اسم یه هموطن بزرگ بشه تو دنیا. دقیقاً همینه. چی از این بهتر؟ چی از این بهتر؟ حتی نگاه کن لامپای ماشین توشون تیره شده. اینا معمولا روشنه ولی اینا با یه سیستم خیلی خاص، یه روش خیلی تک امکاناتشو دارن که حتی تو چراغ ماشینا میتونن تغییر بدن و تیره بکنن. یه لحظه بعد حتی خود چراغ خوب باز که نمیشه، یعنی عوض هم نمیکنن. بهت نمیتونم بگم، بهت بگم بعد بکشم. ولی خیلی جالبه یه سیستمی کشف کرده باشه که بتونید داخل چراغ رنگشو تغییر بدید. دمشون گرم. من نمیدونم چی بگم. بریم سراغ دیتیل‌های بیشتر. ببین حتی تو کاپوت ماشین اینجا می‌بینی لوگو منصوری ذکر شده. این برای آنتنه؟ کاپوت سوراخه. ماشینه رولز رویس. خب آنتن داره. مگه رادیو گوش نمیدم؟ پراید نیستا. برای من بالای سقفشه. نه ولی واقعا برای چیه؟ مثلا برای من سواله. لوگو دیزاینه. اوکی، یعنی این فقط برای دیزاینه. این واسه دیزاین ماشینه که منصوری مثلا میگه ببین ما انقدر قوی هستیم، رولز رویس ولی ما منصوری هستیم. ما اگه بخوایم رو کاپوت ماشین برند خودمون رو میزنیم. دیتیل‌های بیشتر. خب تو موقعی که ماشین تو کاستماایز می‌کنی آپشن‌های مختلف داری. خب مثلا می‌خوای چقدر ماشین تو تغییر بدی. گلگیرای جلو رو بخوای مقایسه بکنی می‌بینی که مثلا این ماشین اینجاش یه دیتیلی داره که این ماشین مثلا نداره. مثلا اونی که سفارش نداره. دقیقاً مثلا اونی که این ماشین رو دیزاین داده بیشتر دوست داشته مثلا اینجا ماشین کلین باشه، در عوض اونی که این ماشین رو دیزاین کرده دوست داشته ماشین هست خفن‌تر باشه، هنوز اسپورتی‌تر باشه. الان این ماشین مشکی مثلا همینم نداره. این برآمدگی اصلا تمام گلگیر باید عوض بشه واسه این کار. اوکی. خدا تا پولشه. این به نظر من ولی دوتاش خوشگله. مثلا نمیشه گفت مثلا دوباره مثلا یکیش از اون یکی جالب‌تره. هم این ماشین خیلی خفنه، هم این ماشین خیلی خفنه. دیزاین رینگاش یکی هست. اصلا کلا دیزاین رینگ‌ها تو دنیا معروفه. خب رینگ‌های خیلی بسته، درچا گولی دکل شکل درچاه و خیلی معروفه این دیزاین. و الان نگاه کنی خیلی برندهای دیگه هم اومدن کپی کردن از اون منصوری این دیزاینا رو. آره ولی خیلی باحاله. نگاه کن چیزی که جالبه تو رینگ ماشین اینجا معمولا آرم رولز رویسه که الان عوض شده به آرم منصوری و در حال رانندگی این نوشته همیشه ثابت میمونه. هم اینور هم اینور. حالا اینور رو دوباره دقت بکنی نگاه کن چقدر تو دیتیل واسه این ماشین کار کردن که حتی این دایره رو و حتی نوشته تو لوگو هم رنگ دیزاین ماشینه. اون آبی تیفانیه. از این به بعد نگید آبی، بگید آبی تیفانی. نگید نارنجی، بگید اسمش نارنجی چی؟ ارمس. بگید ارمس. یس. یه چیزی دقت کن. خب چون که این ماشینا از طریق منصوری تقویت شدن این یه کاریه که غیر رولز رویس منصوری هم میتونه انجام بده. میبینی این خطو که رو ماشین دوباره رنگ شده فویلی چیزی نیست. می‌خواستم همینو بگم. امید این اگه تیونینگ شده این خطی که مال رولز رویس چجوری روشه؟ من الان جوابشو بهم دادی. اینم کار منصوریه. ولی با کیفیت رولز رویس. منصوری اگه اراده کنه میتونه حتی از رولز رویس هم به نظر من ماشین خفن‌تری بسازه. داره میسازه. تو یه چیزی حتی همه چیشو میتونه بسازه. آخه تو یه چیزی در نظر بگیر. منصوری که فقط رولز رویس نیستش. یعنی واسه رولز رویس خب ماشینای رولز رویس ریت هست، رولز رویس دان هست، رولز رویس کالینن هست، رولز رویس فانتوم هست، رولز رویس گوست هست، ولی غیر این برندهای دیگه هستش. من سال پیش یه لامبورگینی اوروس منصوری زیر پام بود که 700,000 یورو قیمتش بود که کامل تقویتش کرده بودیم. همه کیت منصوری روش سوار کرده بودیم و حتی 900 اسب بخار. اگزوز ماشین انقدر بلند بود. من با اون ماشین تو مونیخ که بودم تمام مونیخ میلرزید. یه بار بهم نشون داد. تو حیات بودی دیدی ماشینا قبلا. خیلی خفن بود. با تمام لامبورگینی اوروسا فرق می‌کرد. یادمه. یعنی منصوری مثلا تمام برندهای گرون هر چی که می‌خوای فکرشو بکنی منصوری کیتشو داره. لامبورگینی، فراری، مازراتی، مرسدس، هر چی که فکرشو بکنی همه مدل‌ها کیتش هست. حتی پروسانگر ماشینی که خودت هم داشتی چند وقت پیش تو اخبار اومد. خب تو بی‌بی‌سی خوندم که میگفت منصوری داده بیرون. خیلی باحال بود. و میدونی کوروش حتی این جرأتو داره که مثلا میگه فراری هر چی می‌خواد زده باشه، هر چی می‌خوان دیزاین کرده باشن، من میگم دیزاین خودمو. خب مثلا هیچ فرقی نمیکنه فراری مثلا چی دیزاین کرده، من میگم چی خفنه، من بلدم این ماشینا خفن ترش بکنم. بریم واسه عقب ماشین. باز اینجا دیتیل های مختلف میبینیم رو ماشین. اولیش من بهت نشون دادم. اینجا اومدن دوباره همون کربن فایبر رو از این قسمت استفاده همون کاری که جلو ازش استفاده کردن. اسمش کربن فورچ. ببین فورچه اونه که باش ظرف میشورن. مسخره نکنه یه وقتا. باشه اینجا اومدن از همین کربن فورچ استفاده کردن که این ماشین مشکی ما نداره. دقیقاً. ولی دوباره یه فرقی این ماشین
داره اون ماشین نداره. اینجا نگاه کن اسپویلر رو سقفشو. همین الان دیدم. این کربن فایبره، اون استاندارده. به نظرت اگه این برام کربن فورچ میذاشت بهتر میشد؟ رو این ماشین درست تصمیم گرفتن که گذاشتن سفید بمونه، چون که این لاین سفید باید رو سقف ماشین باشه. می‌بینی؟ نه خوب نمیشد این. خب ببین این ماشین تمام آپشنا رو داره، ولی اینو عمدن انتخاب نکردن. من میگم اگه باشه بد نیست، چون با این کربنی که این پایین هست با این ست میشد و دوتاشون مثل اسپویلر به نظر میرسیدن. اصلا دیزاین ماشین رو ببین، اینم چون که مشکیه خیلی مشکیه روی این، میدونی خیلی باحاله، ولی این چون که سفیده من به نظر این قسمتش سفید مونده بهتره. ولی عقب ماشین دوباره ما این بالا که این عقب داریم دوباره فورج کاربن، آرم منصوری. این چقدر قشنگه، خیلی من با این حال کردم. دقیقاً اینجا دیتیلا نارنجی و این پایین دیفوزور ماشین، اینم دوباره فورج کاربن. پایین دیفوزور ماشینه و دوباره دیزاین اگزوز منصوری. می‌بینی روی این اگزوز حتی هک شده منصوری. آره دقیقاً. همین عقب دو تا منصوری داریم می‌بینیم. چراغاش اورجیناله درسته؟ چراغاش اوریجینالن ولی دور چراغا نه، اینا دوباره رنگ شدن، مشکی شدن. حالا بریم اون ور نگاه کنیم. آقا این ور که میریم تو نخ ماشین رو دوباره دقت کن. این کربن معمولی، کربن فایبر معمولی. نوشته رو می‌بینی؟ آره. این نوشتم آبی تیفانیه. بگو تیفانیه. اصلا نگو آبی، بگو تیفانی. راست میگی یا؟ نباید بگی آبی. مثلا آبی خیلی بی‌کلاس نگو آبی. بریم واسه امکانات ماشین از تو خب بالاخره تو میتونی بری پیش کارخونه منصوری، مثل اینه که بری پیش نصرت خیلی شعبه داره. احتمال این که مثلا خود کوروشو ببینیش خیلی کمه. ولی همه به ذوق این که نصرت رو ببینن میرن تو رستوران نصرت. درسته؟ دقیقاً. خب خیلی شانس بیاره خود کوروش هم شاید باشه، ولی خب یه بودجه‌ای داری دیگه. با اون بودجه‌ای که داری سعی می‌کنن واسه تو یه ماشین خیلی خفن بسازن. میتونی بگی من می‌خوام ماشین رو از بیرون رو تو کاستماایز بکنم، یا مثلا میتونی بگی من فقط می‌خوام از بیرون کاستماایز بکنم. مثلا این ماشین که توش رو نگاه میکنیم غیر این قسمت ماشین که دوباره عوضش کردن آرم منصوری روشه و کربنم داره، فورج کاربنه. تو ماشین اوریجینال رولز رویسه. حتی دیزاین کربن اینجاش، این دیزاین بلک پچ رولز رویسه. ما یه ساین اینفینیتی داریم تو ماشین، اگه عقب رو نگاه کنیم این ساین اینفینیتی که تو ماشینای رولز رویس هستش ساین بلک پچه. ماشینای بلک پچ رولز رویس اینجا این ساین اینفینیتی دوباره هستش تو ساعت ماشین. همشون از تو کربن فایبر دارن، استاندارد از کارخونه. یعنی یه مدل رویز رویز این اینفینیتی. آره. من یه آهنگی میشناختم I love you for infinity. صدام خوبه نه؟ من خدایش اول می‌خواستم خواننده بشم، بعد دیدم صدام رفتم یوتیوبر شدم. به خدا نه یوتیوبر عالی است اتفاقا. این ماشین از تو استاندارده، ولی باز هم مثلا تو هر چی دلت بخواد، هر دیزاینی دلت بخواد، تا موقعی که کیف پول جواب بده اینجا معلومه مشتری پول زیاد نداشته. اینجا دیگه مشتری واسه داخل ماشین پول خرج نکرده. برعکس اون یکی ماشین که الان قراره بریم نگاش بکنیم. اینه که ماشین امید از بیرون هم دارم میبینم خیلی قشنگ‌تره. ببین اصلا توشو ببین چیه. اصلا معلومه بیشتر روش کار انجام شده. خیلی باحاله. توش ببین واقعا چی شده این ماشین. اینجا هم دوباره من دلت بشینم. آره میشه، ولی اول بیا اینجا وایسا. بابا همش منو سر پا. خودش همین الان نشسته بود. آخه زانومو درد. بابا داریم ویدیو میگیریم. بشینم. نه هنوز نه. ای بابا اینجا دوباره میبینی اینجا ماشین اونور کربن فایبر بود، اینجا دوباره کربن معمولیه. خب نه اشتباه گفتی، دو تاشون کربن فایبرن. ببخشید اون فورج کاربن بود. آفرین اون فورج بود، اینجا کربن فایبر معمولیه. تو هر چی دلت بخواد میتونی مثلا از منصوری بخوای، تا موقعی که بودجه جواب بده، یعنی تا موقعی که کیف پول جواب بده و کوروش بگه من اوکی ام یه ماشین منصوری با این دیزاین باشه. یعنی خودش نه باید تایید بکنن اول، مثلا هر ایده شاید خود کوروش خوشش نیاد، شرکت منصوری بگن نه ما این کارو واسط نمی‌کنیم چون که خودمون دوست نداریم. ولی تا اون جایی که خودت مثلا ایده خیلی خفن داشته باشی و اونا تایید بکنن، مثلا تو حتی میتونی بگی من میخوام مثلا دوخت ماشینم با نخ طلای واقعی باشه، مثلا من دوست دارم تو صندلی‌ها اسم من هک شده باشه یا یه چیز خیلی جالبی، یا مثلا من کربن فایبر نمیخوام من طلا میخوام تو ماشین، یا هر دیزاین دیگه، هر رنگ چرم. و الان پروژه‌های خیلی خفن ساختن. حتی الان منصوری جی ساخته در عقبش مثل رولز رویس کالینن باز میشه، یعنی برعکس که در جلوش معمولی باز میشه، در عقبش برعکس باز میشه. واو خیلی جالبه. ولی یه چیزی بهت بگم، میدونستی که منصوری حتی یه دونه جی داشت که 6 تا چرخ داشت، اونم خیلی مشهور بود، من خیلی تو اینستاگرام میدیدمش. حالا حتی میدونستی یه لامبورگینی اوروس 2 درم زدن. اوروس 2 در اینو دیگه یعنی دیگه ببین چقدر کارشون خفنه که مثلا میگن خب لامبورگینی اوروس با 4 تا در زده، ما تبدیلش میکنیم به کوپ 2 در. بعد ببین برندای دیگه که اونا مثلا میان کاستماایز و تیونینگ میکنن، اونا تونستن مثلا در حد منصوری مثلا
اصلا چه این چیزایی بسازن؟ ببین تنها برندهای خیلی معروف که تو اروپا آدم خیلی جدی میتونه بگیرتشون، یکی برابوسه، یکی نوویتک و تو آمریکا هم رضوانی. که اونم دسته ایرانیه. ولی رضوانی توی اروپا اصلا نیست. من خودم اصلا زیاد اطلاعات در رابطه با رضوانی ندارم چون که اصلا نیست. ولی دوست دارم یه بار برم آمریکا. دوست دارم برم آمریکا رضوانی هم چک بکنم. ولی تو کار کاستماایز کردن ماشین، تو کار این که واقعا ماشین وان آف بخوای بزنی، مثلا تو انقدر پولدار باشی که بگی خب رولز رایس خریدن واسه من چیز تکی نیستش، مثلا تو دوستام همه رولز رایس دارن، من دارم میام به اندازه یه رولز رایس دوباره خرج رولز رایس هم میکنم که رولز رایس من بشه تک. اون موقع دیگه فقط حرف اولو منصوری میزنه تو دنیا. برابوس هم خیلی رو بنز کار میکنه، خب ولی به نظر من ابهت منصوری رو نداره. ببین برابوس فقط رو بنز کار میکرده تا چند وقت پیش. خب در عوض منصوری رو تمام برندها کار میکرده، از رولز رایس تا بنز تا فراری تا لامبورگینی. برابوس همیشه فقط تو دیزاین بنز بوده و به نظر من کیت منصوری خیلی بالاتر از کیت برابوس. خیلی خفن تره، دیزاینش هنوز آگریسیو تره، هنوز کول تره، اصلا کلا فرق میکنه. با اینکه مثلا برابوس هم خب خیلی اسم گنده ایه و همچنین نوویتک هم اسم گنده ایه و چقدر ما بیشتر افتخار میکنیم که بزرگتر از این اسمای گنده چیه؟ اسم منصوری تو دنیا. نوویتک رو من 6 ماه پیش تقریبا که اومدم پیش تو شناختم. یه لامبورگینی اوروس بود، امید گفت این نوویتکه. بعد رفتم راجع به نوویتک خوندم. ولی منصوری رو الان شاید بیش از 10 ساله که میشناسم. نوویتک خیلی ساده است تیونینگشون، آلمانی پسنده میشه گفت. خب اون که مثلا میخواد یکم تیونینگ بکنه ولی مثلا زیاد جرأتشو نداره مثلا خیلی تیونینگ جلفی انجام بده. برابوس که میگم بهت اینا معمولا فقط تو کار بنز بودن که الان یواش یواش هم دارن میرن تو کار پورشه و اینا، ولی فکرم نمیکنم زیاد موفق بتونن باشن تو این کار که رو چند تا برند معروف بشن. البته فعالیت‌های منصوری فقط به رولز رویس محدود نمیشن. افتخار ایران یعنی کوروش منصوری حتی روی مدل‌هایی مثل بوگاتی ویرون و شیرون هم کار کرده و نسخه‌های اسپورت و منحصر به فردی ازشون ساخته. بریم رو دیزاین این ماشین که بهت میگم. خب یعنی هر دیزاینی دلت بخواد، خب از استیچینگ این شکلی، از استیچینگ های دایموند، از هر شکل استیچینگی که میتونی فکرشو بکنی. هر استیچینگ چیه؟ دوخت. آها اوکی. خب بچه‌ها اونایی که نمیدونن استیچینگ چیه، دوخته. استیچینگ همون دیگه، بگو دیگه. مثلا این ماشین هم دقت کرده باشی، اینم بلک فچ بوده، اینم اینفینیتی ساینو داره با کاربن فایبر از کارخونه. و مثلا اینجا خب تیم دیزاین میگه خب اوکی بیرون کاربن فایبره، تو هم کاربن فایبره، خب اینا حتما لزومی نداره بندازیم بیرون، ولی تمام چرم این ماشین تقویت شده. و بازم بهت میگم هر دیزاینی تو بخوای انجام بدی اینا میتونن واسه انجام بدن. دمشون گرم. بعد سقفش هم چیز داره، به نظرم ستاره داره. آره سقفش هم ستاره داره که اینجا روشن میکنیم و ببین چیه. خیلی خوشگله. ولی بهت میاد این ماشینا؟ من آره خیلی دوستش دارم، دو تاشونو خیلی دوست دارم. حالا فکر کردی مثلا سوار بشی؟ چون یه مدل کالینن هم داشتی. آره کالینن داشتم، من رولز رایس ریت هم زیاد داشتم. آره خیلی دوست دارم ماشین زیر پام باشه. چرا که نه. بعد ریت خوبیش اینه که اون اسپورت تره و تو هم فکر کنم حالا فن هم اسپورتی هم لوکس. ریت خیلی باحاله، خیلی باحاله. یعنی اصلا این ماشین به نظر استایل یه ماشین مافیاتوری آل کاپونه. میدونی اگه موقع آل کاپون منصوری بود من مطمئن هستم که آل کاپون هم درخواست یه منصوری میکرد واسه خودش. موافقم. ولی حیف که ریت سال 2023 یعنی 2 سال پیش تولیدشون متوقف شد. خب متوقف شد چون که رولز رایس اسپکتر آورده. اونم دوباره کیتش هست کامل برقیه که البته من میدونم که رولز رایس دوباره تو فکره که یه مدل جدید مثل ریت بیاره دوباره، چون که رولز رایس اسپکتر که کامل برقی زیاد موفق نشد. معلومه ماشین برقی هیچ وقت موفق نمیشه. چیزی که هست کسی که ماشین اینطوری سوار میشه یه ماشین 12 سیلندر میخواد، ماشین برقی نمیخواد. خودت میدونی ماشین برقی سوار شدن چقدر مشکل داره از لحاظ شارژ کردن. 100%. مثلا کسی که این ماشین رو مثلا دوست داره من الان سوار این ماشین بشم، الان مونیخم میخوام برم موناکو، یه بارم وسطش بنزین میزنم. اوکی با ماشین برقی بعد 3-4 بار بزنم. با ماشین برقی 2 روز تو راه. درسته. هنوز علم در اون حد پیشرفت نکرده. ولی امید الان که بحث ماشین برقی شد یه استارت بزن صدا اگزوزش هم بشنویم. ببین قبل از که استارت بزنی هیچ توقعی از رولز رایس ندارم که صدا اگزوزش زیاد باشه، ولی بریم تستش کنیم. یه چیزو باید بدونی رولز رایس ریت کلا هر کاری هم بکنی رو اگزوزش مگه اینکه دیگه واقعا اصلا دیگه استریت پایپ بزنی رو ماشین همیشه کلا صداش خیلی آرومه. الان نمیتونی با لامبورگینی اوروس منصوری اینو مقایسه بکنی. اصلا این رولز رایس اصلا صداش چجوریه؟ بچه‌ها من میخوام برم عقب. واه چقدر خفنه. امید تو به این میگی آروم؟ تو به این میگی آروم؟ صداش خیلی خشنه، خیلی خفنه. من حال کردم باش. به نظر من بریم یه دوری هم بزنیم با این ماشین. من برم یا تو؟ اول من برم. ای بابا اول من برم. اگه پراید بود میگفتی تو برون. اگه پراید بود میگفتم فقط خودت برون. اوکی. بیا بریم.
سرش ولی اتوماتیک بسته نمیشه نه. خاک تو سر. با دست بستیش. بازش کن تو رو خدا. نه وایسا. نه تو رو خدا بازش کن. یه سال. نه تو رو خدا. درش با دکمه باز میشه؟ نه با دکمه بسته میشه. اوکی یعنی با دست باز باید بکنی و فشار بدی. دکمهش همین بغل دیگه. بیا تمام شد رفت. اگه میدونی چرا سوار ماشین میشی داد میزنی میگی من عادت دارم با پراید دیگه. چی بگم امید من چه میدونم، ولی خداییش واسه ماشین 2 در چقدر جا داره. بریم برای دور با رویس رویس ریت. این ریت چیه؟ یه ثانیه همینجا وایسا. ریت چیه؟ اسم یه روحه. اسم یه روحه. کلا اسمای رولز رایس، گوست، فانتوم، ریت اینا چیه؟ روح. آره یه سوال ازت دارم. میدونی اسم پراید یعنی چی؟ پراید هم اسم روحه، چون هر کی سوارش میشه میمیره. البته خنده‌دار نیست اصلا، ولی میدونستی پراید بیشتر از جنگ جهانی دوم کشته داده؟ نه خیلی کشته داده. این واقعا بگذاریم. امید عجب ماشین خودش. ببین من با کوروش رفیقم. نظرت چیه؟ ازش بپرسیم. شاید دوست داشته باشه یه کار خیلی خفنی واسه ما بکنه. پرایدو منصوریش بکنیم. عالی میشه. یکم راهنمای اون بکنه که مثلا خفن ترین پراید دنیا رو در بیاریم از این پراید. یعنی تیونینگ منصوری پراید. این آپشن اصلا تو کل دنیا قفله. نداریم چه این چیزی. من 5% احتمال میدم که وقتشو داشته باشه. حالا ولی شاید شانس بیاریم. بپرسیم ازش شاید بگه باشه بیار ماشینو. از خدا خیلی واقعا. شاید مثلا یه 2-3 تا رولز رویس و جیو اوروس بردارم. باش بگالی با میایم با پراید داریم میایم. آقا ولی خودش تو کامنت ها بنویسید که پرایدی که ما داریم و به نظرتون تیونینگ منصوریش بکنیم یا نه، بعد چه جوری میشه. خیلی بوم. اصلا فکرشو نمیتونم بکنم. به نظر من اون موقع سهام پراید 1/3 میره بالا. کره دوباره شروع میکنه به ساخت پراید. خب امید نه حال کردم. بهش نمیاد اسپورتی باشه. اصلا به رویز رویس نمیاد که اسپورتی باشه، ولی به این مدل میاد. خیلی باحاله. یه رولز رویس کالینن منصوری هم داشتیم، اونم خیلی خفن بود. اونو فروختیمش 800,000 یورو به سوئیس. چرا همه پولدارا سوئیسن؟ به پول سوئیسه. واقعا قوی ترین بانکارم دارن. با اینکه خط کوچیکه. از بوده تا بوده دیگه سیاست خیلی قوی داشتن. هر سری هم که میام مثلا میگم امید چطوری میگی چیه ماشین بردم به دبی. سرعت تا 160 تا رفت. خیلی باله. اصلا به این ماشین نمیاد. ببین این ماشین هم اباحت داره، هم کوله، هم خفنه، هم جلفه، هم خیلی راحته. ببین ما 2 نفره واقعا الان اسپورت خیلی هم کمکش ما الان واقعا خدایی داریم میکنیم این ماشین. ولی از یه لازم بخوای اسپورتی هم هست. ببین الان مثلا کلا بازه بچا، خودتون دیگه ببین لنگای من بازه. بیا خیلی این ماشین جا داره، خیلی باحاله. ولی تنها چیزی که یه ذره منو اذیت میکنه به نظر مثلا دیزاین داشبوردش خیلی بزرگه، مخصوصا وقتی که این بسته میشه. این دیزاین کلاسیک رولز رویس دیگه. رولز رویس همیشه دیزاین خودشو، این کلاس سلطنتیشو همیشه نگه داشته. حتی تو جدیدترین مدل‌ها هم هنوز دیزاین کلاسیکن. مثلا کامپیوترها، سیستم‌ها همه مدرن شدن تو ماشین، ولی باز می‌بینی دیزاین کلاسیکشو. ولی جنسشون خیلی خوبه، مخصوصا این ساعته. اینم خیلی قشنگ داشتنش. این خیلی باله. اینجوری بودم میبندیش با این بازش می‌کنی. خیلی باله. حالا بازش می‌کنی. الان بازش می‌کنی. حالا میدونم دوباره بهش دست می‌زنی. میدونستم. کرم داری دیگه. کولرشو اینجوری تنظیم می‌کنی. باد بالا، باد پایینو میتونی کاملا جدا از هم تنظیم بکنی. آره. میتونی مثلا بگی پام سردشونه میخوام گرمشون بشه، میتونی بگی کلم جوش آورده میخوام خنک شه. ولی ماشین خیلی قاطی میکنه. میگه الان من خنک کنم، گرم کنم. قاطی نمیکنه. ما قاطی میکنیم، این ماشین قاطی نمیکنه. بعد صندلی گرم کناش که اینجاست، صندلی خنک کنم بعد آره داره. امید این جای تلفنه؟ آره. آخه تلفن هنوز که هنوزم از این تلفنات جاشو میذارن نه؟ دیگه نمیذارن زیاد، ولی خب اون موقع تو رولز رویس میذاشتن. سواری چطوره؟ خیلی هم عالی. ما خب مثلا گوستش هم سوار شدیم. لیموزین گنده رولز رویس. من حس میزنم گوست بهتره. گوست کالینه نرم. خب از لحاظ نرمی خب آره 100%. گوست واسه نرم بودن اصلا ساخته شده. ریت خب یکم اسپورتی تره. بعدش ما رینگای گنده هم روش سوار کردیم، ولی واسه این که هم اسپورتیه هم رینگاش گنده، مثلا از 10 امتیاز 9 امتیاز بهش میدم واسه راحتیش. ولی مثلا آدم به گوست واسه اسپورتی بودنش 0 امتیاز میده. آره. ولی این واقعا واسه اسپورتی بودنش هم 10 از 10. موافقم، کاملا موافقم. یه ترکیب خیلی خوبیه. رولز رویس ریت خیلی ماشین خفنی، من خیلی دوستش دارم. ببین منم بعد از این ویدیو عاشق این ماشین شدم. عاشق رولز رویس یا عاشق منصوری؟ اول که منصوری که همیشه بودم. خب خدایش همیشه بودم. یعنی هر ماشینی منصوری باشه خب خیلی ماشین خفنیه. ولی در کل ریت منصوری، عاشق اون شدم. ریت معمولی هم نه، فقط ریت منصوری. ما بریم توت فرنگی بخریم. میتونیم الان با
رولز رویس بریم اینجا توت فرنگی هم بخریم ها. فرنگی با رولز رویس عالیه. خیلی جالبه اصلا این دکه‌های قدیمیه از مزرعه خودش هم اصلا میفروشه دیگه. دقیقاً. خیلی قشنگه دمشون گرم. من دوست دارم اینجور جاها رو. اشپارگل هم میفروشن. اشپارگل به ایرانی اشپارگل منم نمیدونم چی میشه. حتی اشپارگل نمیدونم چی میشه. تو آلمانیا زیاد میخورن. آره. خب امید لحظه‌ای که منتظرش بودم فرا رسید. یه ویدیو میخوام بگیرم، یه مستند از پراید تا رولز رویس. داستان مهران که آخ جون آقا بریم برای رانندگی. یه کاری کنم امید دیگه با من رانندگی نکنه. امید باور کن دوباره درشو با دست بستا. بابا حواسم نیست دیگه. امید تو همین لحظه‌ای که من پیاده شدم از اونجا یه دور زدم اومدم اینجا نشستم 6 بار چوسی اومدم. 6 بار اینجوری نگاه. الان به این توت فرنگی فروشه گفتی میخواد تمام دکونتو بخرم. نه اون دیگه رو نشد خودش. اون دیگه حالا ببین پول رو چجوری نگاه می‌کنم امید. درسته اینجوریه؟ تو رو خواستی نگاه نمی‌کنم. جدی پول نشون میدن چیکار می‌کنم؟ یعنی تو پول خودشو نشون نمیده. خب الان من چجوری چوسی بیام؟ اصلا چوسی نمیده. خب حال میده. آقا بریم برای تست سواری ماشین. عجب صدای اگزوزی داره. بچا اول اصلا من صندلیامو تنظیم کنم. امید تو چرا اینجوری خود پایین میشینی؟ یه ذره بیا بالا. کاپوتو ببین، اون ملکه رو ببین، حال کن. فرشته است ملکی. آفرین همون فرشته. عجب فرمون نرمی داره. به نازم بزنم به تخته. دمشون گرم. بزنی به کربن فایبر. این چوسیه مثلا میگه بزنم به کربن فایبر. آره بزنم به کربن فایبر. اوه عجب چیزی یادم دادی. یکی زنگم زد میگم بزنم تو کربن فایبر. ببخشید من تو ماشینم. من تو رولز رویس منصوری آره، سوارم. ایول خیلی کربن خفنه. بزنم به کربن فایبر. یه چوسی جدید یاد گرفتم. صدای اگزوزش خیلی زیاده، داخل کابین خیلی حس میشه و اون احساس اسپورت بودن ماشین دو برابر میشه. آره. خب اینو همین الان بهت میگم. کمک‌های ماشین با این که حالا نسبت به کالینن در اون حد نرم نیست ولی بازم خیلی نرمه. واسه یه ماشینی که هم سلطنتی و لوکسه و هم اسپورت عالیه، بی‌نظیره. همچین کمکی اصلا بی‌نظیره، خیلی باحاله. و من فرمون هیچ وقت تو زندگی فرمون نرمتر از رولز رویس ندیدم. دقیقاً. اصلا نیست. تو تایید دیدی؟ می‌کنم. آفرین همیشه تایید کن لطفاً من ظاهر نشم. بیشتر وقتا تایید می‌کنم. آره. الان تایید می‌کنم. عالیه. آدم احساس میکنه سوار سفینه شده، یه سفینه که خیلی اسپورته، سر صدا میکنه، وحشیه، ولی در حین حال خیلی راحته. من سوار این ماشین بشم باهات تو آمریکا میرم. مثلا رو اقیانوس رانندگی میکنم. عالی. دیگه نظرت چیه رو این ماشین؟ تو هم نظرت اینه که آدم این چرم آبیش خیلی خفنه. من چشم خسته نمیشه. منم همچنین. رنگش این تیفانی یه جوریه که اصلا آدمو خسته نمیکنه. نه آدم لذتش میبره. آدم لذت میاره. بعدش نگاه کن واسه راننده رولز رویس آسمون هیچ وقت ابری نمیشه. آره. همیشه ستاره ها رو میبینه. عجب ضرب المثلی زدی. ایول. اونم با این بی‌زبونی که فارسی بلد نیستن. بذار اینم چوسی از ولی یکی بهم زنگ زد گفت هوا چطوره؟ من هیچ وقت نمیبینم هوا چجوریه چون سقفم ستاره داره. نه اگه ازت پرسید بگو واسه من همیشه ستاره ها روشنه. آفرین. ده ببین یه میشگاز دادم. خب ببین بیس موتور بالاخره ببین خود اصلا بیس ماشین 12 سیلندر 6.6 لیتر حجم موتور 600 اسب بخار 600 اسب بخار. الان ما سوار 600 تا اسبیم ولی خب اینقدر راحته. تو ماشینای اسپورتی که تو به حال سوار شدی با من ریت منصوری رو کجا ردبندی اوکی ریت منصوری خب ببینیم رولز رویس کالینن منصوری اوروس منصوری یا ریت منصوری از چه لحاظ از لحاظ یه ماشین رو میتونی انتخاب بکنی که زیر پات بذاری. حالا فکر کار و اینا کالینن منصوری چون هم گرونتره همین که چون که شاسی بلندتره و منصوری هم هست بازم احساس ابهتش بیشتره. ببین دیگه ابهت از کالینن منصوری بیشتر نیست. دیگه نیست. تو از نظر تو چیه؟ تو باشی کدوم؟ ببین ابهت کالینن منصوری 100% از همه بیشتره ولی من اوروس منصوری رو انتخاب میکنم. خیلی خفنه اون ماشین. خیلی اگریسیو، خیلی جلفه. اصلا من خود اوروس رو خیلی دوست دارم. بعدش تیونینگ منصوری هم که بیاد دیگه روش دیگه بعدش ببین آدم معمولا رولز رویس و موتورش رو تقویت نمیکنه چون که اوکی ولی لامبورگینی اوروس و موتورش رو تقویت میکنه 900 اسب بخار 1000 اسب بخار حتی 1000 اسب بخار. خب ببین تو از لحاظ اسپورت بودن خب 100% اون اوروس خب 100% اسپورت تره ولی من از لحاظ کلی گفتم کالینن چون دیگه کالینن همه چی داره راحتی هم داره راحتی که کالینن داره هیچ وقت اون اوروس نداره ولی اوروس کافی راحتی داره اوروس هم کافی است ولی خب دیگه کالینن سخته خیلی همش خوبه چرا اینجوریه همه ماشینا خب خودت هم هر چند ماهی یه ماشین جدید می‌ذاری زیر پات ببین دو دل میشی مثلا دوست داری یهو برمی‌داری دیگه. ببین بچه‌ها من این ماشین اسپورتی جدید گرفتم یه چیز فقط میتونیم بهتون بگیم 1000 اسب بخار به بالا 1000 به بالا و بگم چند داره بگم زیاد میشه. خب دیگه اگه اسپورتی دو دره بچه‌ها 2 دره 1000 اسب بخار به بالا
کامنت‌ها بنویسید که چه مدلیه. امید 500,000 یورو ماشین زیر پامه. ببین به جایی که 2 بار راست و چپو ببینم دارم 10 بار میبینم. قیمت رینگای ماشین دونه چقدره؟ ببین 4 تا رینگ ماشین با تایر یه چیزی حدود 25000 یورو به تمام میشه. اوکی، یعنی اگه یه رینگو بزنم باید 10 تا پراید نه 8 تا 12 هنوز تمام نشد 13 14 تا پراید بذارم برم 20 تا پراید باید بذاری. ولی خدایش عجب اختلافی داره آدم اینجوری. ببین ما 2 تا کار باید انجام بدیم. یک باید با کوروش تماس بگیرم، هر وقت آلمان بود ازش وقت بگیریم بریم کارخونه منصوری. آره با پرایدت هم بزنیم. شاید یه کاری واسمون کرد. بچا نظرتون چیه؟ من و مهران بریم کارخونه منصوری یه سر بزنیم، تو کامنت ها واسمون بنویسین. یس. مرسی که تا اینجا ویدیو رو نگاه کردید و اگه از این ویدیو خوشتون اومده پس کانال ما هم سابسکرایب کنید تا اون 80% که سابسکرایب نکردن هنوز ولی ویدیو رو همیشه میبینن. آره ولی همیشه میبینن. اونام سابسکرایب کنن و اینجوری یه ذره از ما حمایت بشه. اوکی، من هر سری میخوام در ماشین رو باز کنم اول فکر میکنم من فوش نخورم. خوشگل ماشین عقبشو ببین. باز آره. اوکی بچا ما رفتیم. بای. امید یه کاری کن، تو با پراید برو یه روز حال کن، با باکش هم پره، من اینو دیگه حالا خودت میدونی. حالا اینو میخوای ببری ببر، ولی خب من یه ماشین دیگه برمی‌دارم. ایده خوبیه راست میگی. آره امکانات خدا زیاده. تا یه ویدیو دیگه امکانات زیاده.